بیا تبرم یکم نون چیستم بسونم بیارم گسنتونه بیا بری بشینی برو یکم نون چیستم کارتر برو تلویزیون برو بسرم آقای پیرم با باباش که ساعت 6 جوار بیام بازم سوال بیام بابا خود باشی که بشین اینجا ماما بشینین همین تبرم گوجه بسونو بیارم باشه؟ باش داداشت اذیت نکنی تا بیام باشی؟ خب مرایم خداحافظ ماما اذیت نکنین دم پس تبرم داخل داداشت نزنی نره دور چپ اذیت نکنی تا بیام باشی؟ خداحافظ بای بای مامان خداحافظ تبرم غذا بسونو برم سید
آخه خیار 20 تومانی داره همه ایوان 20 تومانی همون که نه توی دهنه میخواد برسه برش پشت بانجی وا که بانجی آتیش نکن یه 10 دانه که داداش بسیار بابا سی تومن هم یه 20 تومن یه 30 اینا 20 تومن نه 30 127 تومن بس دارم خب باشه ماما دست نزن تا بریم باشه هلایدم تو ساکت گیره آلوخه حالا اشرب سکرو باشه باید بشورم شما مریضی بود ماما باید بشورم شون داخل یه ظرفی بس یه کاسه چی بردارم خبرم بشورم اینش هم بدین 30 صبح باشی؟ این 30 صبح خبرم بشورم شون بس بشورم شون برا با داداش بشی بخوا برا خب بشی بخورین
خدا بیشش برو بر بيمرني بعد هاي كتاري هذا شاف يسمونه ماما أزيتنا لا يجي فينا بيطلع شكون في المسجد لا دخل بشين بشين تكون نفع كبر الجو كانوا برش بشابع لا نكون دست ماما
Efendim diyor. Ma. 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 Ben. Hayvan. Mu doğdu senden. Kurucu fiş. Fişe mesela. Ha. Ne. Ey. Ha, bıdı. پیازرم خوب کردیم داخلش و لبش بزن میکنم بگو بلند آها نه رفتی بشی تا اصل اردلانم میرم اصلا بشی بشی ماما بشی سوسی خوبه بشی تا نمیشه بشی غذا درست کن اون رو بده من غذا بگی غذا غذا بخور ماما اردلم ماما بیا غذا بخور بیا بخور بیا بغل بیرو خیلی اذیت میکنه که غذای خیلی مامان هر دلم بنوم خواب مانی بیا پسر خوب